آیا واقعا تجربه‌گران مرگ تقریبی ایرانی و تجربه‌گران مسلمان فقط در تجربیاتشون جهنم رو درک کردن؟ نه. واقعیت اینه که جای شبیه جهنم در تجربیات تجربه‌گران تمام ادیان دیده میشه و نمیشه هم کاملا به آموزه‌های دینی ربطش داد، چون افراد بیخدا و بیدین هم تجربیات مشابهی داشتن. حالا جهنم کجاست یا چیه؟ تعدادی از کسانی که تجربه نزدیک به مرگ داشتن درکی از حوزه‌هایی داشتن که به عنوان جهنم توصیفش میکنن، که البته در تجارب مختلف این حوزه‌های جهنمی متفاوت بودن، یعنی همه به یه شکل درک نشدن ولی در نهایت مفهوم یکسانی داشتن. بعضی از این مشاهدات نشون میدن که در دنیای روحانی جهنم همون جلوه روحانی شرایطیه که انسان‌ها خودشون روی زمین به وجود آوردن. اگه بخوام مثال بزنم، تجربه توماس بندیکت همچین جهنمی رو نشون میده. توماس میگه من در تجربم به جایی که جهنم مینامند هم نزول کردم و خیلی تعجب کردم، چون شیطان یا ابلیس اونجا نبود. نزول من به جهنم نزول به شرایط خودساخته غفلت و فلاکت و تاریکی جهل هر انسان بود. به نظر یک تاریکی ابدی می رسید. ولی هر یک از میلیون ها روحی که کنار من در جهنم بودن همواره یک ستاره کوچک نورانی همراه داشتن که در دسترسشون بود. ولی به نظر می رسید که هیچ کدوم به اون ستاره نورانی توجهی نداشتن. چون انقدر در دنیای مهنت و حزن و بدبختی خودشون غرق بودن که از نور همراهشون غافل بودن. ولی بعد از زمانی که به نظر ابدیت می رسید، من شروع به صدا زدن و توجه به نور کردم. مثل یک بچه که برای کمک پدر و مادرش رو صدا میکنه. و نور باز شد و یک تونل شکل گرفت و منو از تمام اون ترس و درد جدا کرد. و این حقیقت جهنم است. توی بعضی از تجربه ها یک بعد یا یک حوزه جهنمی اطراف یا نزدیکی زمین توصیف میشه و تجربه گر ارواحی رو توصیف میکنه که به دلیل داشتن امیال قدرتمند و بیمارگونه و وابستگی های افراطی زمینی در اون بعد خاص گیر افتادن و نتونستن به درجات بالاتر صعود کنن. حالا این وابستگی میتونه وابستگی به یک چیز، شخص یا چیزایی از این قبیل باشه، یا میتونه گیر افتادن توی احساسات باشه. یعنی مثلا خشم زیاد، تنفر، حسادت و غیره. اونا به مدت نامعلومی توی این بعد میمونن تا بالاخره بتونن از شر اون میل و وابستگی بیمارگونه خلاص بشن. این وضعیت جهنمی نتیجه یک زندگی جهنمیه و هیچ محاکمه و قضاوتی وجود نداره و هدف قرار گرفتن در این بعد خالص سازی این ارواح است، نه تنبیه. مثال برای این وضعیت جهنمی در تجربه فنی روسفن پاژت دیده میشه. شروع به حرکت در فضا کردیم تا به فضایی که چیزی بین روشنی و تاریکی بود رسیدیم. تاریکی با حاشیه قرمز رنگ. اونجا تعداد زیادی از ارواح حضور داشتن. من سعی میکردم به همشون گوش بدم و بفهمم چی میگن، ولی نمیتونستم چون ارتعاشاتمون هماهنگ نبود. ولی کم کم فهمیدم که توی فضایی پر از کشش‌ها و تعلقات زمینی هستم. کم کم دانش وحشتناکی در آگاهی من وارد شد. با دقت گوش دادم و چیزهای دیگه‌ای رو هم از محیط پیرامونم گرفتم. فهمیدم که اونا زندانی نیستن. بعضی از اونا خودشون میخوان که در دام این تعلقات اسیر باشن. و بعضی‌های دیگه قدرت کافی برای اوج گرفتن ندارن و تعلقات زمینی اونا رو توی این جایگاه نگه داشته. به تدریج تونستم علت اسیر بودنشون رو بفهمم. بعضیاشون پر از احساس انتقام، بعضیا پر از حسرت، عده‌ای دیگه هم هنوز در آرزوی دنیا و آتش اشباع نشدنی لذت‌های اون به سر می‌بردن. و عده‌ای هم آرزو داشتن که برگردن تا اشتباهاتشون رو اصلاح کنن. بعضی دیگه هم از صعود به عالم بالاتر می‌ترسیدن و بالاخره هر کسی به نوعی هنوز گرفتار دنیا و زندگی زمینی بود. گوش دادن به ناله اونا مهیب و ناگوار بود. ولی میدونستم که هیچ صد و مانعی سر راه رشد و صعودشون نیست. در واقع یا نمیخواستن یا نمیدونستن که اگه بخوان میتونن اوج بگیرن. در این منطقه تاریک مغناطیسی شده از زمین تاریک،
ارواح بدون جسم هنوز در هستی دنیوی زندگی می‌کردند. مثال دیگری از این نوع جهنم در تجربه جورج ریچی دیده شده. جورج میگه به جایی رفتیم که هنوز روی زمین بود. ولی تنها چیزی که میدیدم ارواح خشمناک و مستصلی بودن که در جنگ و نزاع دائم با هم بودن. با هم گلاویز میشدن و با همه توانشون سعی در نابود کردن همدیگه داشتن. بدون اینکه اصلاً همچین امکان و توانی براشون وجود داشته باشه. برخلاف ارواح قبلی که هر کدوم به شکلی هنوز به جنبه‌ای از دنیا وابسته و نیازمند بودن، این ارواح در دام افکار مخرب و احساسات منفی و تنفر و خشمشون اسیر بودن. اونجا افکار و احساسات هر کسی بلافاصله برای همه آشکار میشد و به همین دلیلم اونجا پر از صدای فریاد و زوزه و دشنام و ابراز خشم و تنفر بود. در تمام این مدت وجود نورانی کنار من هیچ قضاوتی در مورد این افراد نمی‌کرد، ولی دلش برای اونها میسوخت. واضح بود که نمی‌خواست این ارواح در این فضا و حال باشن، ولی برای هیچ کدوم از اون ارواح هیچ مانعی برای ترک این مکان وجود نداشت. به نظر می رسید که خودشون میخوان اونجا بمونن. انگار که هر کس به سمت گروه ارواحی که مثل خودش بودن جذب می شد. این نور نبود که به اونا پشت کرده بود، بلکه اونا خودشون از نور دور شده بودن. به تدریج متوجه شدم که موجوداتی نورانی و عظیم بر فراز این مکان حضور دارن و به تک تک این ارواح خشمگین و پر از تنفر توجه می کنن. ولی این ارواح متوجه حضور این موجودات نورانی نبودن و یه لحظه هم فریاد و فوش و ابراز خشمشون قطع نمی شد. متوجه شدم که در تمام این صحنه ها یک وجه مشترک وجود داره و اون ندیدن نوره. چه به خاطر آتش و نیازمندی به جنبه‌ای از دنیا و حیات مادی، چه به دلیل غرق بودن در خود و دنیای خود. هر کدوم از این ارواح به نوعی از دیدن نور عاجز بودن و از نور جدا افتاده بودن. یک نوع دیگه از جهنم در تجربیات نزدیک به مرگ مکانی پر از وحشت و انواع شکنجه ها و موجودات ترسناکه. مثل تجربه دکتر راجی پارتی. دکتر پارتی در هندوستان متولد شده و فکر میکنم بی خدا بوده، ولی مطمئن نیستم. دکتر پارتی درباره جهنم میگه خیلی دوست داشتم بگم که ضمیر من به مکانی پر از عشق و مهربانی منتقل شد، ولی متاسفانه اینطور نبود. من به جایی رفتم که در اون آتشی بزرگ و وحشی زبانه میکشید و پر از موجوداتی تاریک بود که دو شاخ و دندانهای ترسناک داشتن. من در حالی که در حال فریاد و مبارزه بودم به زور به این مکان آورده شده بودم. در ابرهای تاریکی که همه آسمون اونجا رو پوشونده بود مرتبا رعد و برق میزد و طوفان شدید آزاردهنده دائما در اونجا میغرید. بوی گوشت در حال سوختن همه فضا رو پر کرده بود. من توی جهنم بودم و صدای ارواح دیگر رو هم میشنیدم که از درد و شکنجه زجه میزدن. در بدن من میخ فرو میکردن و من به شدت شکنجه میشدم. من روی تختی که پر از میخ بود قرار گرفتم و بدنم پر از زخم و در حال خونریزی بود. با خودم فکر کردم مگه من چه گناهی کردم که سزاوار این شکنجه ها هستم. همونطور که من در حال چشیدن طعم عذاب بودم، آگاهی عمیقی بهم داده شد که زندگی من در مادیگرایی کامل و خودخواهی خلاصه شده بوده. همه چی همیشه راجع به من بود. حتی اگه کسی رو ملاقات می‌کردم، تنها سوالی که از خودم می‌پرسیدم این بود که از اون چه فایده‌ای میتونم ببرم. این حقیقت که زندگیم خالی از عشق و محبت بود مثل پتک روی سرم فرود اومد. من با دیگران با بخشش و شفقت رفتار نکرده بودم. تجربه دیگه از این نوع جهنم تجربه آلون آناوا هست. آلون در یک خانواده اسرائیلی ولی بدون مذهب و خدا بزرگ شده بود. در مورد تجربهش از جهنم میگه نمیخوام وارد جزئیات بشم چون حتی خاطرش هم خشن و آزاردهنده است. احساس من از این تاریکی و عذاب ترس و درد بود. کسی رو تصور کنید که اسیر شده و هیچ راه فرار و دفاعی نداره و نمیدونه قراره چی به سرش بیاد و چقدر رو تا کی شکنجه خواهد شد. و البته که این احساس رو ضرب در 1 در بیلیون کنید. میدونستم که در چنگال بدترین موجودات هستم و هرگز از اونجا رها نمیشم. اونجا ابدیت من بود. ترسم قابل توصیف نیست. میدونستم که تاریکی که توی اون هستم انتهایی نداره و راه فراری ندارم.
نه تنها به این فضا عادت نمی کردم بلکه احساس عذاب و ترسم مرتب در حال افزایش بود. من شیطان رو در شکل یک انسان دیدم که به هم می گفت تو متعلق به منی. هر کار که بخوام باهات می کنم. نمیدونستم که چه چیزی در انتظار من بود. اون درد یک درد خارجی نبود. مثل این بود که این درد وارد وجود من شده و تکه های وجودم رو پاره می کنه. این درد نه تنها کم نمی شد بلکه مدام بیشتر و بیشتر می شد. می دونستم چرا اونجام. من کارهای بد زیادی توی زندگیم کرده بودم و الان زمان تصفیه حساب بود. حس می کردم که تکه های من از من جدا می شن. گناهامو می دیدم که یکی یکی وارد من می شدن و هر بار موجی از ترس، درد و شرمندگی تو وجودم جاری می شد. هر گناهی کرده بودم متجلی می شد ولی به شکلی خیلی خیلی منفی و ترسناک. مفهومی در یهودیت هست به نام فرشتگان عذاب و نابودی. فهمیدم که کسی که خالق این فرشتگان عذاب خود ما هستیم. میدونستم که خود من به وجود آورنده این فضای تاریک و عذاب آور بودم. تجربه دیگه تجربه هوارد استورم که در زمان تجربه کاملا بی خدا بوده. هوارد در مورد جهنم میگه اون موجودات کاملا خصمانه و شرور شدن و شروع به هل دادن من به طرف هم کردن. من سعی کردم از خودم دفاع کنم و باهاشون بجنگم ولی هیچ توانایی برای صدمه زدن بهشون نداشتم. همشون به من هجوم آورده بودن و اگه یکیشونو به زحمت از خودم دور میکردم چند نفر دیگه جاشو میگرفتن. قهقهه‌های خبیثانه میزدن و با ناخونها و دندونهاشون قسمت‌های بدن روحیمو میکندن و در کمال ترس و ناباوری من جلوی چشمام میخوردن. من درد شدیدی احساس میکردم و این اذیت و شکنجه من باعث تفریح و لذت اونا بود. هر چقدر من بیشتر برای خلاصی خودم و عقب روندن اونا تلاش و تقلا میکردم بیشتر از اذیت کردن من لذت میبردن. صدای خنده ها و فریادهاشون گوش خراش بود و درد این شکنجه ها رو چند برابر میکرد. اونا از اینم فراتر رفتن و به من و حریمم طوری تجاوز کردن که خجالت میکشم تعریف کنم. هیچ عجله‌ای برای پیروز شدن و از پا در آوردن من نداشتن و ترجیح میدادن که شکنجه من طولانی بشه. زجر من وسیله سرگرمیشون بود و این برای مدت خیلی زیادی ادامه پیدا کرد. باید اضافه کنم که در تمام این مدت من احساس نمی کردم که اونا موجوداتی غیر از آدم هستن. فقط اینکه خیلی بیرحم و شرور و فاقد هر گونه احساس و خوبی و رحم بودن. همچنین توانایی خاصی توی اونها نبود به جز اینکه به نظر می اومد هیچ دردی حس نمی کردن. به نظر نمی رسید از جای رهبری می شدن یا کسی سرگروهشون بود. بالاخره من از مقاومت و جنگیدن خسته شدم و روی زمین افتادم. دیگه کوچکترین توانی برای مقابله و دفاع نداشتم و در حالی که روی زمین افتاده بودم اتفاق عجیبی افتاد. صدایی که به نظر می رسید از درون خود من و صدایی که خودم بود در فکر من به من گفت به درگاه خداوند دعا کن. من با صدا جدل کردم که من به خدا اعتقاد ندارم. صدا دوباره به هم گفت به درگاه خداوند دعا کن. من گفتم دعا کردم بلد نیستم. و برای بار سوم صدا گفت به سوی خداوند دعا کن. با خودم فکر کردم امتحانش ضرری نداره و سعی کردم دعا یا مناجاتی رو به یاد بیارم. بالاخره تونستم دعای کوچیکی رو از 10 سال پیش و ایام بچگی که به کلیسا میرفتم به یاد بیارم و شروع به زمزمه اون کردم. با این کار موجوداتی که اطراف من بودن به تلاطم افتادن و فریاد زدن که خدای وجود نداره و من بدترین موجودات هستم و کسی اینجا صدامو نمیشنوه. عکس العملشون باعث شد به دعا کردن ادامه بدم. من فریاد کشیدم خدا منو دوست داره و به نام خدا از من دور بشید. اونا همچنان فریاد میزدن ولی از من دورتر شده بودن. یک نوع دیگه هم جهنمی بوده که خود تجربه‌گر ادعا میکنه من یه سری فرایند که البته عذاب‌آور و گاهی هم ترسناک بوده رو باید میگذروندم و به من گفتن که این فرایند برای پاک شدن و خالص سازی تو هست. مثلا فیلیس آتواتر میگه چیزی که مردم به اون جهنم میگن یک شرایط روحی است که در اون حوزه ارواح هر چیزی رو که مانع نیروی نورشون شده منعکس میکنن
و روی رفع اون کار میکنن. جهنم اشاره به سطوح قالب‌های فکری منفی داره که در نزدیکی قلمرو زمینیه. ما به اونجا میریم تا مشکلاتی مثل اعتیادها، ترسها، جرمها، خشمها، دیوانگی‌ها، ندامت‌ها، ترحم به خود، تکبر یا هر چیز منفی که ما رو از نیروی نورمون دور میکنه رفع و درمان کنه. احساس میکردم پوست منو دارن قلفتی میکنن. بعد زلزله، بعد صدای برق، بعد این چشمای من داشت در میومد بیرون و من احساس میکردم داشت میومد بیرون. اصلا نمیدونم چجوری بگمش، اصلا یه چیز عجیب غریب. بعد وقت دارن، میدونی؟ وقت دارن؟ اونا وقت دارن، اصلا هر بلایی سر آدم میارن وقت دارن. هیچ عجله ای نیست. اصلا عجله نیست. آهسته آهسته میکنن ازت که اینو درمونش کنن. آها، اون دستای گرفته شده داره اون ظلم رو درمون میکنه. داره اصلا از توی من درش میاره. قشنگ بود. اون کسی که بازو یا کتف از جا در رفته رو جا میندازه، دردی رو تحمل میکنی جا میفته. تیری که تو بدن رفته میکشن بیرون، درد میکشی، تیر میکشه تا تیر رو بکشه. آره، و دست شما رو گرفته، یهو دیدی که این همون دست گرفتن است، داره منو میتکونه این از تنم بره بیرون. فلسفه جهنم همین نیست؟ امانوئل سوئدنبرگ ریاضیدان و فیلسوف سوئدی بوده که کشف و شهوداتی در عالم رویا داشته و درباره جهنم میگه جهنم یک شرایط روانیه که نمایانگر افکار و خواسته های جهنمی درونی بعضی ارواحه. ارواح در جهنم آزادن و شرایط جهنمی اونها نمودی کامل داره. یعنی هر اونچه که در فکرشونه متجلی میشه. شیاطینی برای تنبیه بدنی وجود ندارن و هر روح خشم و نفرتش رو از طریق جدال با سایرین و شکنجه اونها ظاهر میکنه. دکتر تیموتی لری میگه فکر شما جهنم رو میسازه. تجربه‌گری به نام آرتور ینسن میگه جهنم ها اینه که بفهمید خودتون شیطان خودتون بودید و جهنم سطحی از هوشیاریه که میتونه در بدن یا خارج از اون، یعنی در عالم روح تجربه بشه. جهنم داشتن خواسته های زمینی به شکلی بیمارگونه و افراطیه که تحقق نیافتن. جهنم مکانیه که هر کس خواسته های فیزیکیش رو به طور بیمارگونه حفظ کرده و اون خواسته ها ارضا نشدن. گرما جنبش مولکول هاست و سرما فقدان جنبش و به همین ترتیب عشق ارتعاش سریع روح است در حالی که نفرت ارتعاش کمی دارد. عشق کامل خداست در حالی که نفرت کامل مرگ و معدوم کردن روح است. انسان‌ها بعد از مرگ بر حسب میزان ارتعاش روحانی خود جذب گروه‌های همگن میشن. مثل انداختن یک سنگریزه در ماشین خرمنکوبی. سنگریزه به جعبه مطابق با اندازه و وزن خودش میره. همه ما بعد از مرگ بر حسب ارتعاش روح خود دسته‌بندی میشیم. هر کس جایی میره که انطباق بیشتری با اونجا داره. ارتعاش بالا نشانه عشق و رشد روحانی است و ارتعاش پایین نمایانگر پستی و شر. تنها کاری که باید بکنیم عشق ورزیدن بدون خودخواهیه تا بتونیم ارتعاشات روحانیمون رو تا حدی که مطابق بهشت باشه بالا ببریم. دکتر مایکل نیوتن هیپنوتراپیست و نویسنده کتاب‌های سفر روح و سرنوشت روح میگه غفلت بیش از حد از جنبه‌های روحانی در زمین منجر به شرایطی میشه که بعد از مرگ محدود به قلمرو زمینی بمونیم. تجربه‌گری به نام نورا اسپرگین در مورد جهنم میگه انسان‌هایی که به دلیل سبک زندگی منحرفشون از رشد روحانی جا موندن یا به افراد دیگه آسیب رسوندن، محیط روحانیشون هم منعکس کننده همین واقعیات خواهد بود. زندگی خودمحور روی زمین باعث میشه که فرد در دنیای روحانی هم با افرادی باشه که هنوز باید ارزش خودخواه نبودن جهت رشد روحانی رو یاد بگیرن. محیط‌های دور از خدا تاریک، سرد و نامهربان هستند.
در واقع این محیط ها منعکس کننده ارواح کسانی هستند که در اونجا ساکنن. تجربه‌گری به نام مارگارت تودل میگه جهنم متشکل از افرادی است که معتاد به الکل و مواد مخدر و سایر وابستگی‌های افراطی بودند و این نیاز و وابستگی رو حتی بعد از مرگ هم ادامه دادن. اونا نزدیک به زمین و در کنار معتادان به الکل و مواد مخدری که هنوز زنده‌اند پرسه میزنن تا در حس استفاده از الکل و مواد مخدر شریک باشن. به اونها در جهان بالا کمک میشه تا بدن روحانیشون رو از این امیال پاک کنن و پیشرفت کنن. هرچند که این امر یک فرایند طولانی و ملالت آوره. بهشت و جهنم شرایط روحی فرده. این شرایط پایدار نیستن، اما امکان رشد و پیشرفت به سمت کمال مطلق رو فراهم میکنن. دقیقاً چیزی که خانم مارگارت تودل در مورد افراد معتاد گفتن رو آقای زمانی قلعه هم در تجربهشون درک کرده بودن. جذبه اون چیزایی که مربوط به اون موادی که استفاده میکرده خیلی زیادتره و میره میگرده تو اینایی که دارن زندگی میکنن، تو هستی زنده هستن و یه چیزی پیدا میکنه که دوست داره، یه نوع ماده‌ای که به اصطلاح از اون استفاده میکرده یا میره سراغ همون معتادایی که همون موادی که خودش اعتیاد داشته دارن مصرف میکنن. بله، تو اون مجلس که اونا نشستن هی میره پهلوی اینا میشینه. اینا رو شما مشاهده میکرد؟ دقیقاً اینا رو مشاهده میکردن که این میره پهلو اونا میشینه و هی میخواد اون وستی بره ورداره استفاده کنه. 1000 بار، حالا میگم 1000 بار، مثلا 10 بار این کارو میکنه و نمیشه، اما نمیتونه یادش میره که الان چند بار این کارو میکنی، تو دیگه نمیتونی. تجربه‌گری به نام سیسیل میگه جهنم نتیجه فقدان رشد روحانی است. جهنم فقدان معرفت و عدم حرکت در جهت پیشرفته. جهنم یک مکان نیست. تجربه‌گر دیگه‌ای به نام ساندرا راجرز میگه جهنم یک وضعیت روحانی است که ما به دلیل دوری از خدا تا وقتی که به اون برگردیم خلق میکنیم. جهنم یک شرایط روحانی است که عاری از هر گونه عشقه. تینا میگه جهنم درد، اندوه، آزار و خشمیه که شما مسبب اون بودین. یعنی شخصی به دلیل اعمال و گفتار شما دچار رنجش شده. جهنم چیزیه که خودتون برای خودتون ساختید و روحتون رو از عشق بدون قید و شرط، دلسوزی و آرامش دور کردید. انجی فنیمور، تجربه‌گر مرگ تقریبی، میگه جهنم یک وضعیت ذهنی است. وقتی میمیریم محدود به اندیشه های خود خواهیم بود. آقای زمانی قلعه در مورد جهنم میگه اگر شما گناهانی در این دنیا داشته باشید، در عالم روحانی علم وسیع و همه جانبه‌ای رو تجربه خواهید کرد که همان فهم و درک به مانند جهنمی برای شما شده و درد ناشی از مشاهده تأثیرات بی انتهای گناهتان در هستی و مشاهده زنجیره بی نهایت هر گناه که میبینید چگونه بر بخش وسیعی از عالم اثرات دردآلود و تلخ و مضر ایجاد کرده، باعث میشه که درد روحی همه وجود شما رو فرا بگیره که آتش درد و رنج اون رو فقط در قالب روح میتونید درک کنید. به عنوان مثال درد دور افتادن از همه چیز در هستی، اون هم در حالی که همه چیز و همه موقعیت ها رو مشاهده میکنید و اطلاع یافتن از فاصله هایی که با اعمال خودمان بین خودمون و خداوند یا بین حقیقت خودمون با اصل صحیح هر موضوع ایجاد کردیم به قدری سوزاننده و دردناکه که حتی تصور اون برای ذهنهای مادی ما که فقط این دنیا رو تجربه کرده اصلاً ممکن نیست. مثلا خودکشی کنندگان در اونجا در چنان شدتی از تنهایی به سر میبرن که انگار از همه هستی بریده و رانده شدن و در ظلماتی بی انتها و در پیله‌ای از غم مطلق قرار دارن. به طوری که شاید خلاصه وضعیت و حالت وجودی اونها رو بشه به پیله‌ای از در خود فرو رفتگی روحی تشبیه کرد که در این 3 عبارت خلاصه میشه: انفرادی مطلق، غم و درد مطلق، ظلمات مطلق. کوچکترین شادی، کوچکترین غمی، هر چی که من ازم سر زده بود اینا تبدیل شده بود اونجا به یه بهشت یا به یه جهنم. من اینجا الان دارم برای خودم یه بهشت میسازم
بعد اونجا میرم. شما برای خودتون بهشت شما با من کاملا متفاوت، اصلا دو تا بهشت شبیه به هم اونجا وجود نداره. اونجا هم هر کسی بهشتش یا جهنمش مخصوص به خودشه. خاویر ونگاس از کشور کلمبیا توی یه درگیری مجروح شد و به احیا پاسخ نداد و مرده بود. ونگاس هم یکی از افرادیه که جهنم رو تجربه کرده. خلاصه یه فیلم مربوط به تجربه ونگاس رو با زیرنویس گذاشتم که میتونید ببینید. Lo estaban llevando a la morgue. Media hora después, Javier Vanegas resucitó. Y allá he visto a las almas, unos orando, otras y otras también rezando. ¿Cómo era ese lugar? ¿Había fuego? ¿Cómo era? Sí, había fuego y azufre también. Javier no tiene dudas. Dice que era el mismísimo infierno. La esposa de este nuevo Lázaro, que es como lo llaman ahora, dice que la muerte y resurrección de su esposo fue una lección divina que él debió recibir para abandonar la bebida y a las mujeres. Al fin y al cabo, quien le propinó la herida que casi le cuesta la vida fue una mujer. Subiendo 3 vueltas más arriba, de Caracolí 3 vueltas más. Cuando llegamos arriba veo el infierno, algo asombroso. Resulta que en el infierno había gente mala, porque yo anteriormente era también muy pesado, andaba con gente mala. Muchas bandas bravas de Patio Bonito consumidos en las llamas de eso y en el calde todo eso, y apenas hacían que ayúdeme, ayúdeme. Se le veían estos dedos así, esta mano de la muñeca para arriba y un pedacito de la cara. اونجا هم هر کسی بهشتش یا جهنمش مخصوص به خودشه.